در واقع یه تعدادی سوال توی این گلدون هست که با خود خودتون کار داره آقای مجید مظفری عزیز. از این تعداد سوالا سه تاش رو مختار هستید که پاسخ ندید، اما از اون سه تا یکیش رو الزاماً باید برای ما بخونید. اگر حاضرید بسم الله. من به این سوال جواب نمیدم فعلا. بسیار خوب، اون رو تفکیک کنید از ما بقیه سوالاتی که از گلدون در میاد. خطاهای زندگیت رو چطور جبران کردی؟ با ذکر مثال سعی کردم یه جور جبرانش کنم. اگر بخوام مثال بزنم، اگر من وقتی پدرم از دست دادم، خدا رحمتش کنه، دیدم که مثالش دارم میزنم که دیدم شاید خیلی جاها من بی توجه بودم نسبت به پدرم، در صورتی که پدرم از من خیلی راضی بود، مادرم خیلی از من راضی بود. من سعی کردم که در مورد مادرم این کار رو نکنم، یعنی سعی میکردم که این اتفاق نیفته. اگر در مورد برادرم یه خطایی کردم، سعی کردم جبران کنم. اگر در مورد خواهرم همینطور. و اینا همه برای من تجربه میشد، هر خطایی که انجام میشد تجربه میشد که برای کسی دیگه انجام ندارم. بسیار خوب، سوال بعد. بزرگترین اشتباه زندگی چی بود؟ با ذکر مثال، من زیاد اشتباه نکردم تو زندگی، اشتباهی که جبرانش نشه کرد و اینا، نه اونجوری من زیاد اشتباه نکردم. بسیار خوب، سوال بعدی. تا حالا مچه خودتو گرفتی؟ با ذکر مثال، بله من این میش آدم تو زندگیش اگر بخواد صادق زندگی کنه مچه خودشو نگرفته باشه. بنده این اشتباه رو کردم، کار کردم، ولی ازش نگذاشتم. مچه خودم گرفتم، یقه خودم گرفتم، تو خلوت خودم و نشوندم خودمو و سعی کردم که راضی کنم خودمو که بار دیگه این اشتباه نشه. سوال بعد. دوست داری فرزند چه خصلتی رو از تو به ارث ببره؟ نبره. نبره. آها ببخشید. اجازه بدین اینو نخو نگم. بسیار. بخش. این رم بذارید کنار همون یه دونه. تو زندگی چقدر سعی میکنی خواست خداوند به جای خواست خودت قرار بگیره؟ ببینید خواست خداوند از انسانی که خلق کرده خب خواسته زیاد بزرگی نیست و اگرم خواستی داره مطمئناً به نفع اون کسیه که خلق کرده، ولی اگر واقعاً تلاش بکنید و برید جلو و عاقلانه قدم بردارید، اگر نشه حتما خیلی درش بوده. شما اتفاق افتاده که یک خواسته ای داشته باشید و تلاش هم بکنید براش و این اتفاق بیفته، اون حسی که انگار دارم با خدا و با خواست خدا کورس میذارم. نه نشده. نشده، فکر می کنم این اتفاق نیفتاده. یه سری چیزا هم هست که مثلا من میخوام بگم آموختم. مثلا من خیلی میرم مشهد،
امام رضا رو خیلی دوست دارم، خیلی جواب بهم داده. و یکی از چیزایی که خصلتایی که امام رضا دارن و نصیحت میکنن به انسان اینه که خودتو وابسته به مسائل دنیا نکن. یعنی اینکه حرص نزنن که یه چیزی به نامت باشه، حتما میتونی به نامت کسی دیگه باشه، یا پی انباشته کنی و خودتو وابسته به چیزی بکنی. یعنی تو باید وابسته به چیزی باشی که بتونی این دنیا با خودت ببری. اگر تونستی وابسته به چیزی شدی که بتونی این دنیا با خودت ببری، بردی. ولی اگر نه، این نباشه، مطمئنن خیلی جا شکست میخوری، خیلی جا ممکنه برنده بشی، خیلی جا خدا بهت کمک میکنه، خیلی جا همیشه آدم در معرض آزمایش هم قرار میگیره دیگه. بسیار. وقتی به زندگی نامت نگاه میکنی، کدوم صفحه است که دوست داری نبود و حالا که هست دوست داری پارش کنی؟ تو زندگی من یک اتفاق خیلی بدی افتاده و اون از دست دادن همسرم. خدا رحمتش کنه. و اصلا دلم نمیخواست این اتفاق بیفته و به دلیل مریضی این اتفاق افتاد و چیز دیگه نیست، صفحه دیگه نیست در زندگیم که اونو پاره کنم. خدا رحمتشون مست. آقا سوال بعد، حالا دلت برای خودت سوخته؟ بله. ببینید وقتی من همسرم از دست دادم، خب دختر من 16 سالش بود و تو اون سن کم واقعا هیچ کس نمید. من تو خانوادم خیلی عزیزم، ولی هیچ کس نمیدونم فرصت نداشت، گرفتار بودن، هیچ کس نمید که تو با این دختر تنها چی کار میکنی؟ نمیدونم کی قضا به تو میده، کی بیدار تو میکنه صبح، کی نمیدونم. من یادم البته نمیخوام هندیش کنم، من یادم مثلا من یادم رفته بود روز جمعه لباس دخترم بشورم و برای روز شنبه اوتو کنم ترنش که بیرم مدرسه. صبح زود بلند شدم، آها ریختم، جمعه بود، ریختم تو ماشین شستش و اینا، ولی خوابم بود، خوابم بود باشم، رفتم گرفتم خوابیدم، صبح بلند شدم که صبحونه درست کنم دخترم بیاد که صبحونه شو بخوره، یادم افتاد لباس ها همه تو ماشینه. باور کنید این لباس رو من برداشتم با ماشین تو این اتوبان ها، از ماشین در آورده بودم که باد بخوره و زودتر خوشه. مثلا یه ده دقیقه یه روبی میگشتم، اون تو ونکم بودیم، ده دقیقه یه روبی میگشتم که این زودتر خوش بشه و من بیام اون توش کنم. ولی واقعا هیچ کس نیمد از تای دل. من برادر نازنینی دارم، خواهرای نازنینی دارم، ولی واقعا هیچ کس نیمد بگه که چیکار داری با این دختر تنها، کی غذا درست میکنه، کی میاد، کی میره، کی چی جوریه، اصلا نبدا. و این زندگی رو من مدیون که به اینجا رسیده، مدیون دخترم هستم که خیلی با مدیریت خوب خودشو مدیریت کرد. احسن. و حتی منم مدیریت کرد، یعنی تونستیم با هم دیگه یک زندگی دیگه ای رو بسازیم. یه زندگی، یه دو سالی بود که خیلی حالمونم بد بود، یعنی و ولی این روزایی بود که دلم برای خودم خیلی می‌سوخت. انشالله که زنده باشید و زنده باشن و سایه شما هم بر سرشون مستدام باشه. انشالله. آقا سوال بعد. تا حالا کاری کردی که هیچ کس تاییدت نکنه؟ چه حسی بهت دست داده؟
خب مثلا مثال بزنم، از نزدیکانم خیلی آمدن که آقا ازدواج کن، چه ازدواج نمی‌کنی، و من این کارو نکردم و از اینکه ازدواج نکردم و نمی‌کنم، این کار منو تایید نمی‌کنن و همیشه بهم گفتن اشتباه می‌کنی. ولی من وقتی که میشینم صحبت میکنم با خواهرم یا برادرم یا نزدیکانم، تا اندازه قانع میشم. ببینید من نمیخوام تعریف کنم از دخترم، نه، بسیار دختر منطقیه، بسیار دوست داشتنیه. ببینید من همیشه میگم اگه من ازدواج کنم، اگه یک اتفاقی بین همسرم و دخترم بیفته، اون دخترم و اون همسرم، و من به طرف هر کدوم اینا برم به اون یکی خیانت کردم. آقا سوال بعد، رابطت با خداوند چجوریه؟ من درس‌های زیادی آموختم که هیچ موقع شک نکنم در ارتباط با خداوند، هیچ موقع شک نکنم، و پناهگاه همه ماست، و من خیلی وابستم، خیلی من اگر مشکلی داشته باشم حتما رو به خدا میرم. اگر اتفاقی بیفته که اون مشکل من حل نشه، مطمئنن میدونم که صلاح دیدش یه چیز دیگه بود. بسیار خوب، خیلی ممنون آقای مظفری. چه حسی دارید از اینکه اومدید به برنامه ما و این سوالات رو پاسخ دادید؟ واقعیتش رو بخواین، همیشه حس میکنم که خودم سانسور کردم، درست جواب ندادم به سوالا، و نه که درست جواب نداده باشم، نه، مثلا اگر به هر سوالی 20 بدم جوابم 20ه، من شاید 16-17 بگیرم، یعنی کامل نتونستم جواب بدم. برنامه که خیلی نوعه، خیلی بالا، دفعه دیگه اگه من بیام شاید خیلی مسلط‌تر، خیلی بازتر، بدون خودسانسوری بخوام یه سری حرفا رو بزنم. خیلی ممنون. خواهش. خسته هم نباشید. خدا قوت. خوردن شما باشید.